به نام خدا، وقت بخیر. مانیتوری که می‌بینید مانیتور LG از نوع LCD صفحه نمایشش مدل 782 LM. آخر دوستان من به برق بس میکنم، اجازه بدید برق رو بس بکنم. این هیچ عکس العملی نداره، LED کاملا خاموشه. خب اینو من البته پشتش رو باز کردم، خدمتتون نشون میدم. اجازه بدید کابل برق رو آزاد کنم. توضیح مختصری در مورد بردها خدمتتون میدم. برد تغذیه است و این برد مین بردمونه، برد سیگناله. در این قسمت پایین برد اینورتر های ولتاژ رو میبینید، مال بکلایته. از کابل هم مشخص است که LCD و این برد در این موارد البته من الان ولتاژ رو میگیرم خدمتتون نشون میدم. چون دستگاه قدیمی LCD احتمال اینکه صفحه نمایش مشکل داشته باشه یا مین بورد مشکل داشته باشه، قبل از تعمیر برد تغذیه روش راحتی است برای اینکه بتونیم مین بورد و LCD رو تست بکنیم. البته من ولتاژ گیری کردم، اینو باز میکنم خدمتتونم نشون میدم در بیرون، ولی این مورد مهم خواستم خدمتتون عرض بکنم. برد رو باز میکنیم، ببینیم چه ولتاژی روش هست. این نوع از مانیتور 12 و 5 ولت در خروجی برد تغذیه‌اش داره. با منبع تغذیه 12 و 5 ولت رو با احتیاط اعمال میکنیم به برد و ببینیم که تصویر میتونیم بگیریم یا نه. اگر تصویر گرفتیم با خیال راحت میتونیم هزینه بکنیم، چون احتمال داره ما هزینه بکنیم، وقت بذاریم، برد رو تعمیر بکنیم و ببینیم صفحه نمایش مشکل داشته باشه. پس پیشنهاد میکنم که در این موارد، البته در هر نوع دستگاهی میتونید همچین کاری رو انجام بدید که ولتاژش رو بتونید تعمیر بکنید و اعمال بکنید، راحت تر هست، مطمئن تر هست. خب من برد رو باز میکنم و ولتاژ رو با منبع تغذیه اعمال میکنم. البته میتونید با پاور کیس هم این کار رو انجام بدید. البته ما دو تا منبع داشتیم، با دو تا منبع، با یه منبع 5 ولت با یه منبع 12 ولت اعمال میکنیم و تصویر رو میبینید، بعد روی برد کار خواهیم کرد. اجازه بدید من برد رو باز بکنم و این کار رو انجام بدم. خب در اینجا ملاحظه کنید این 5 ولتمونه. از در این سیم پیچ من مثبت 5 ولت دادم به اینجا و منفیش هم دادم به گراند و 12 ولت هم که از یه سوکت مشخصه از این سیم پیچ 12 ولت هم اینجا دادم مثبتشون و از دو منبع، از یه منبع 5 ولت، از یه منبع دیگه 12 ولت. تو این از پاور کیس هم بتونید سیم پیچی کنید و یا هر تستری دیگه که دارید، منبع دیگه دارید، میتونید کار رو انجام بدید. من روشن میکنم. اینجا میتونید تو منبع ببینید. الان کابل کردم، 5 ولت داره جریان میشه و 12 ولت هم جریان میشه. میتونید تصویر رو در یه بیمان نو سیگنال رو میتونید صفحه نمایشگر ببینید. خب این یعنی دیگه مطمئن مین بورد و LCD مسالمه. البته میتونید سیگنال هم وصل بکنید، کابل دیتا و تصویر رو کامل ببینید که کاملا از تمام ابعاد صفحه نمایش هم مطمئن میشید. این روش که خدمتتون عرض کردم برای اطمینان در کار هست و با خیال راحت میتونید روی منبع کار بکنید. خب منبع رو دست میگیریم، منبع برد تغذیه رو دست میگیریم و خب برد دست گرفتیم. ابتدا من در مورد برد مختصر خدمتتون عرض بکنم. اون قسمت ورودی AC شه، دیود پرو که مشاهده میکنید قسمت اولیه تغذیه است و قسمت ثانویه تغذیه که شامل دو تا دیود یک سوسازه. این دیود یک سوساز 12 ولت مونه و این دیود یک سوساز 5 ولت مونه و این هم آی سی رگولاتور 5 ولت. مدار تغذیه اولی هم که خب یه مثبت قدرت داره، سویچ قدرت مونه.
خازن اصلیه. این IC PWM، این خازن دوم است، 15 ولت ولتاژ این PWM تعیین میکنه و ترانسفورمر که ملاحظه میکنید دیود پرمونه، جک ورودی برقه و اینها هم فیلترهای ورودی برقه که فیوزش. برای ABAB مدار تغذیه همونطور که در جلسات تعمیر آداپتور خدمت عرض کردیم، ابتداً از کابل برق مطمئن میشیم. صحت کابل برق باید حتما مطمئن میشین دوستان. بعد مشاهده عینی رو فراموش نکنید. یه مشاهده عینی میکنید روی مدار، ظاهرا تمام قطعات سالم هست، چیزی نسوخته، خازنی بات نکرده، اثر سوختگی سیاهی در هیچ جای مدار دیده نمیشه. و پشت مدار رو هم دقت بکنید، پشت مدار رو هم رحیم‌ها رو میبینید. رحیم‌ها اگر باز بشه اثر سوختگی سیاهی دورگار رو PCB مشخص میشه. ظاهرا همه چیز طبیعی است. در این نوع موارد ابتداءً فیوز رو تست میکنیم، بعد ABAB رو مثل روش تست ABAB آداپتور ادامه میدیم. ولتاژ خروجی رو میگیریم، بعد ولتاژ 300 ولت، بعد ولتاژ 15 ولت. روند ABAB اکثر تغذیه‌ها به این شکل است. خب ما از کابل برق ابتداء مطمئن شدیم. اجازه بدید من فیوز رو خدمتتون با اهمیت قانون نشون بدم. در R-1 فیوز الان سالم هست. خب الان دیگه البته اومچه که قطعات مهم روی مدار هم بتونه برای ABAB کمک کنه دوستان. برای اومچه حتما